سلام بچه‌ها، خوش اومدین به این ویدیو جدید. تو این ویدیو قرار آموزش اتصال قفل به کیف‌های مرواریدی رو بهتون یاد بدم. یعنی یه جورایی یه ویدیو مرجعه که قراره توی کانال قرار بگیره که هر وقت کیفی بهتون آموزش دادم یا حالا هر چیزی که احتیاج به اتصال قفل داشت، شما بیاین به این ویدیو مراجعه کنیم و دیگه لازم نباشه توی هر ویدیو این تیکر رو بذاریم و ویدیو طولانی بشه شما هم خسته بشین. دیگه یک جا بیایم به این ویدیو مراجعه کنیم و اینکه یه توضیحات کلی و کامل هم و همچنین جامع در مورد قفل‌ها و اتصالشون و نحوه اتصالشون به مرواریدها هست. چون که ویدیو قبل از این آموزش یه مدل کیف بود که احتیاج داشت که آموزش اتصال قفل هم بهتون بدم و بهتون قول دادم که چند روز بعدش این آموزش رو واسهتون آپلود کنم که این ویدیو بریم سراغ آموزش. خیلی خوب بچه‌ها، قبل از اینکه شروع به اتصال قفل کنیم بیاین یکم در مورد قفل‌ها کلا با هم دیگه صحبت کنیم. قفلایی که ما توی مرواریید بافی استفاده می‌کنیم از نوع مگنتی هستن که ما دو نوعش رو معمولا استفاده می‌کنیم. یک نوع مگنتی پایه‌داره که همین شکلی که توی تصویر می‌بینین و یک نوع دیگه داریم نوع دوختنیشه. حالا بیاین در مورد این پایه‌دارا اول صحبت کنیم. پایه‌دارا توی چرمدوزی هم اگه دیده باشین استفاده میشن و بهشون مگنتی ساده هم گفته میشه که میتونین توی رنگ بندی‌های مختلف و سایز بندی‌های مختلف پیداشون کنین. و اما نوع دوختنی همین شکلی که توی تصویر میبینین 4 تا سوراخ دورشون دارن که ما از طریق این 4 تا سوراخ به مرواریدامون وصلش میکنیم که من این مدل رو پیشنهاد نمیکنم، همین که زیاد توی بازار موجود نیست، سختتون میشه پیدا کردنش و همین که رنگ بندی خیلی کمی داره و دستتون باز نیست واسه برای همین من آموزش رو میخوام با قفل‌های مگنتی پایه‌دار یا همون ساده بهتون بگم. بچه‌ها قفل‌هایی که استفاده می‌کنیم سایز دارن، یعنی شما برین همه یه سایز نیستن و اینو باید بر اساس سایز مهره‌ای که کیفتون داره استفاده کنیم. مثلا الان این کیفی که من میخوام روش قفلمو وصل کنم با مهره سایز 8 بافته شده و قفل‌هایی که توی بازار هستن فکر می‌کنم دقیقاً مطمئن نیستم کوچیک‌ترین سایزشون که همینه که داخل تصویر می‌بینینه که سایزش تقریباً 1.2 سانته یا همون 12 میله که من اگه سایز مهرهای کیفم 8 باشه از همین سایز مهره استفاده می‌کنم 1.2 سانت یا همون 12 میل که همینجوری هم که توی تصویر می‌بینین رنگ بندی داره، نقره‌ای، برنز و میتونین بر اساس سلیقتون رنگش رو انتخاب کنین. حالا سایز بزرگتر هم داریم که اگه مثلا مهره کیفتون سایزش 10 باشه بهتر از این سایز بزرگ استفاده کنین که سایزش فکر میکنم تقریبا 1.8 سانت یا همون 18 میل باشه که حالا شما ببینین سایز مهره کیفتون چیه و بر اساس اون قفلتون رو انتخاب کنین. خیلی خوب، بریم سراغ شروع کار. اولین مرحله‌ای که ما برای اتصال قفلمون به کیفمون باید انجام بدیم پیدا کردن خونه وسط کیفمونه، چه روی در کیف چه روی دیواره کیف. و واسه اینکه خونه وسط داشته باشه چه در کیفمون چه دیواره کیفمون باید تعداد خونه‌هاش فرد باشه. الان همینجوری که می‌بینین من تعداد کف این کیف هم 9 تا دونه است، 9 تا خونه است که تعداد فرده و تعدادهای فرد خونه وسط دارن. و حالا چجوری باید این خونه وسط رو پیدا کرد؟ مثلا بیاین از در کیفمون اینجا شروع کنیم. در کیفتون رو بذارین جلوتون و از این دو طرف شروع کنیم به شمردن 1 2 3 4 و اون خونه‌ای که تک میمونه میشه اون خونه وسطمون. حالا که خونه وسط رو پیدا کردین دوباره برین سراغ قفلتون. ببینید بچه‌ها قفلایی که ما داریم دو تا سر داره. یه سر به این شکل فرو رفتگی داره و یک سر به این شکل بیرون زدگی که ما اون بیرون زدگی رو معمولاً میذاریم روی در کیف و اون قسمت تو رفته رو میذاریم روی دیواره جلوی کیف. و خب ما میخوایم از قسمت در کیف کارمون رو آغاز کنیم. ببینین دوباره وسط کیف رو پیدا میکنیم. نگاه کنین دوباره با هم دیگه بشماریم 1 2 3 4 و اون که تک میفته خونه وسطه و یکی هم میایم پایین تر که حالا اون لب نباشه دقیقا همینو میایم پایین تر و اینجا دقیقاً این خونه‌ای که بهتون نشون میدم که حاوی این 4 تا مهره هست باید قفلتون رو بس کنین. اون قسمت بیرون زدهش رو ما الان روی دریم، قسمت بیرون زده قفل روی در کیف وصل میشه. حالا اون قسمت همون بیرون زدهتون رو بیارین بگیرین داخل دستتون و این دو تا پایش رو میبینین بچه‌ها بعد خمش کنین. حالا من میتونم به راحتی با دستم خم کنم، شما اگه نمیتونین از یه ابزاری مثل انبر دست و اینا کمک بگیرین و این دو تا پایه رو تا جایی که میتونین خم کنین روی همدیگه و حالا به اندازه تقریبا 60 الی 70 سانت نخ ماهیگیریتون رو جدا کنین و حالا این نخ رو بعد ببرین دقیقاً همون خونه‌ای که پیدا کردیم که اینجا نشونتون دارم میدم و دقیقاً از همین مهره
این مهره از این خونه 4 تایی، از این 4 تا مهره نختون رو رد کنین. از اینجا شروع می‌کنیم نختون رو از این مهره رد کنین تا ادامه کار رو بریم. حالا قفلتون رو بیارین. قفلتون رو که آوردین بچه‌ها ببینید این قفلتون وقتی که این 2 تا پایه رو خم کردیم 2 تا حفره به وجود اومد داخلش. می‌بینین 2 تا حفره، یکی سمت چپ داریم یکی سمت راست. و حالا بعد بیاین یکی از این حفره‌ها رو انتخاب کنین و بعد 2 سر نختون رو به شکلی رد کنین که یکی از سرای نختون از یک سمت این حفره رد شه و سر دیگه این نختون از خلاف اون سر اول رد بشه. دقیقاً به همین شکلی که دارین توی ویدیو می‌بینین. بچه‌ها اگه دیدین یهو مثل من سر نختون رد نشد از داخل حفرتون، قیچیتون رو بردارین و همون سر نخ رو به یه صورتی ببرین که حالت اوریپتور پیدا کنه، تیز بشه و بعد دوباره امتحان کنین از روی حفره ردش کنین. اون موقع چون تیز شده راحت‌تر رد میشه. و بعد حالا بکشید نو سر نختون رو به صورتی که دقیقاً قفلتون بیاد روی در قرار بگیره. و بچه‌ها ببینید الان ما اینجا یه نخ پایین داریم و یه نخ بالا که حالا باید با اینا چیکار کنیم. ببینید ما الان روی اون خونه وسطی هستیم که پیدا کردیم که شامل 4 تا مهره بود. ما کلا کارمون قرار رو اون 4 تا مهره اجرا بشه. الان نخ پایین رو از این مهره‌ای که واسهتون نشون دادم رد کنین و بعد بکشین. نخ بالا هم دوباره از یه دونه دیگه از این 4 تا مهره این خونه وسط رد کنین و این شکلی که بهتون نشون میدم. رد کنین و بعد بکشین. حالا در ادامه باید چیکار کنیم بچه‌ها؟ ببینین قفلمون یادتون میاد 2 تا حفره داشت، یکیشو که رد کردیم. الان بعد این 2 سر نخ رو بیایم از اون یه دونه حفره دیگه‌مون رد کنیم. یکیش رو از این سمت حفره و اون یکی سر نخ رو از سمت مخالفش رد کنین و بعد بکشین. دقیقاً مطابق تصویر که دارین میبینین. و حالا وقت اینه که از آخرین مهره این خونه 4 تایی که روش قرار داریم نخمون رو رد کنیم. ببینید دقیقاً همین مهره مونده که الان بهتون نشون میدم روی تصویر. از این مهره 2 سر نختون رو رد کنین. نخ پایین رو از این سمتش رد کنین و بعد بکشین و نخ بالا رو هم از سمت مخالفش رد کنین. دقیقاً از همون مهره. الان اینجا ما دیگه نخمون رو از هر 4 تا مهره این خونه وسط رد کردیم. کاری که الان باید بکنین دیگه، الان قفلمون بس شده. خب کاری که الان باید بکنین اینه که 2 سر نخ رو بریم بین کار رد کنین از همه مهره، از تا جایی که میتونین، تا جایی که نختون جا داره رد کنین به همین شکلی که دارین میبینین هر 2 سر نخ رو و بعد اضافیش رو بچینین و بیاین که با هم دیگه اون قسمت از قفل رو وصل کنیم. خیلی خب بچه اینجا گفتم یکم بیارمتون نزدیکتر که الان ببینید پایا رو که جمع میکنم یکم با جزئیات بهتری بتونین ببینین. نگاه کنین الان این شکلی همین شکلی میبینین به راحتی با دستم میتونم خم کنم. البته ممکنه قفل شما انقدر راحت نباشه، حالا یه انبر دستی چیزی بخواد که بخوایم فشار بدیم پایا رو، ولی به همین شکل پایا رو فشار میدیم و الان این 2 تا حفرمون که توی تصویر میبینین تشکیل شد. الان دوباره تقریبا 60-70 سانتی دوباره نخ جدا کنیم و الان میخوایم قفل روی دیواره جلوی کیف رو وصل کنیم. برای این کار درتون رو این شکلی برگردون روی دیواره و ببینین دقیقاً قفلتون میفته روی کدوم خونه. خب توی کدوم خونه؟ اولا که وسط رو باید پیدا کنین. نگاه کنین 1 خونه، 2 خونه، 3 خونه، 4 خونه و این تکه میشه خونه وسط که روی یکی از این خونه‌ای که دارم بهتون نشون میدم باید وصل بشه که در رو برمیگردونیم و میبینین میفته روی این خونه دوم. و حالا ببینین بچه‌ها دقیقاً همون خونه‌ای که انتخاب کردین حاوی 4 تا دونه مهره است دیگه. حالا از این مهره‌ای که بهتون نشون میدم کارتون رو شروع کنین. نختون رو از این مهره از اون خونه 4 تایی که پیدا کردیم رد کنین و بکشید. و حالا بچه‌ها اینجا 2 سر نختون رو، 2 انتهای نختون رو به هم بچسبونید و بکشید که بعد 2 انتهای نختون هم اندازه بشه وسط کار. مثلا یکیش 10 سانتش نمونه، یکیش مثلا 40-50 سانت. این کار باعث میشه که 2 سر نختون در ادامه یک اندازه بشه. و حالا دوباره قفلتون رو بیارین و 2 سر نختون رو از یکی از حفره‌ها رد کنین. یکیش رو از یک سمت حفره و یکی دیگه‌ش رو از خلاف جهت قبلی رد کنین و بعد بکشید تا بچسبه به دیواره کیفتون. و حالا بچه ببینید اینجا چه اتفاقی افتاد. الان قفل ما افتاد روی خونه اشتباهی، روی اون خونه‌ای که می‌خواستیم نیفتاد، افتاد خونه کناریش. خب اینجا وقتی اتفاق میفته که شما نختون رو از حفره اشتباهی رد کرده باشین. وقتی که می‌بینین این شکلی این اتفاق افتاده و
افتاده این به این شکل روی این خونه‌ای که بهتون میگم، حالا یا اون برش یا این برش، اون خونه‌ای که شما انتخاب میکنید ممکنه الان این افتاده باشه خونه سمت راستش یا خونه سمت چپش. دقیقاً نمیافته اونجا. اینجا باید دوباره نخاتون رو در بیارین از اون حفره، حواستون باشه توی کدوم حفره بوده و حالا دو سر نختون رو از اون یکی حفره رد کنین. این باعث میشه که دقیقاً قفلتون بیفته روی همون خونه‌ای که میخواین. حالا من دوباره دو سر نخم رو از اون حفره مورد نظرم رد میکنم و میکشم تا دوباره قفل بیفته روی دیواره کیف. حالا ببینید الان دقیقاً افتاد قفلمون روی اون خونه‌ای که می‌خواستیم. نیفتاد روی خونه این بریش یا اون بریش. دقیقاً افتاد روی همون خونه مورد نظرمون. حالا باید بیاین نخ بالا و پایین داریم الان دیگه. نخ پایینتون رو از این مهره، از اون 4 تا مهره اون خونه‌تون رد کنین و بعد بکشید. و بعد بیاین سراغ نخ بالا. نخ بالا رو هم دقیقاً از مهره قرینه همین مهره‌ای که الان رد کردیم روی همون خونه‌ای که هستیم رد کنین مطابق شکل. رد کنین و بعد بکشید. و حالا وقت اینه که دو سر نخمون رو از اون یکی از حفره روی قفلمون رد کنیم. یکی از حفره خالی بود دیگه. حالا این نخ پایین رو از این سمت حفره مورد نظر رد کنین و نخ بالا رو، اون یکی نخمون رو از سمت مخالف نخ قبلی رد کنین و بعد بکشید. و حالا میرسیم به آخرین مهره‌ای که روی اون خونه مورد نظرمون مونده. این مهره‌ای که الان بهتون نشون میدم و اینجا نخ پایینتون رو از این سمت از مهره رد کنین و بعد بکشین و نخ بالا رو هم از سمت مخالفش رد کنین و بکشید. الان اینجا بچه دیگه قفلمون بست شده و الان باید بیاین دو سر نختون رو بین کار رد کنین تا این قفل قشنگ وصل بشه، محکم بشه و دیگه باز نشه. همین شکلی که میبینین روی همون قسمت هایی که قبلا رفتین روی کیفتون دو سر نخ رو رد کنین به همین شکل که دارین میبینین و بعد اضافیش رو قیچی کنین و کار به اتمام میرسه. بچه اینم از نتیجه کار اتصال قفل بود که امیدوارم از این آموزش لذت برده باشین. اگه دوست داشتین ویدیو رو لایک کنین و کانال رو سابسکرایب کنین. مرسی که ویدیو رو تا آخر تماشا کردین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.